سلام بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز دیشب کنم بارندگی شده بود، امروز آمدیم کنار مریم خانم. این چیکار میکنه؟ سلام مریم خانم. خوبی؟ سلامتی؟ نورمان شما خوبی؟ چیکار میکنه مریم خانم؟ چی شده؟ بارندگی شده دیشب؟ ها دیشب خیلی بارون زد. خب بعد بارون زد که اصلا اومد بیو پسیکو او میرو خوبی میرون داخل کلبه خب میرو خوبی اون چیه خیلی اومد میرو داخل بزن شده و تشرف جمع بیرم سیکو میرو او می ترس عجب. خیلی ترسنده شد. فکر خواستی دیشه؟ میرو خوبی میرو آمیزه اینا اینه ده گونین ورزشتی؟ گونیه دست میرو سری خواسته اومد بردارمش درست. برگلم سرش گونی وقتی با دیگاه من پلاستیک هم بسی سر دیوارم؟ ها او کاری که اینه دیوار خرابی؟ دیواری رومه باز شد ترسیم اینو بزنم ترسیم از بارون رو بجر آینه برندگی شا اوجه مو بیستاری خیلی من او دوشوی از میره خیلی ترسیم یه نه چند گم باسش کنم پرجلن تره سن اینو جر تش اینه درش شده فعلا اینه موقت این که غیری بشینی اونو میتشن عرکن تاش نیجه اصلا پرجل یه دو پر همیشه بارون میده داشت چه دوملا پیس چه بیتن خیسوی اوه یاره زنگه نازک تمنا سرشه خاموش نبود چه پرجل تر نسان نیجر
ما بیرون. اون خالی نی بود طرف؟ نه نیست. اون طرف خالی بود شدم کلبه نفسی کنه شوچه بخوام بخوصم سب کن ایس یا خونی بویشون فانات یا اینه کامل و قوه اینش حالا اینجا ساینه شولکن سندنی bu öykünü yetsin. تاش خاموش بود خاموش شد. مال ایمیل پرخوش من از درش زنجه نازک بیا یه طرف هرده بیا زنجه نازک نستش سب کن بیارم سب کن
بیا بیازی بیا بیا روشنش کن سرد تلا دیگه روشنش کن تا او سرده او سرده آنچنان نفت داره نیستی داره Vaska plastikte. Yani vaska verdi bu iş. Zibu. Tamam bu tarafı. Eso lo digo después. Taş ne yapıyoruz? Sap.
چند پای سر هم این کو این طرف ولی سر دی میگم بغل سر هم این کو بروزش بروزش بروز بذارش که فعلا آوازش نکنی نه تا به رند رو درست کنیم بیا سریع اینو بساز بیا
هوا خیلی سرده، من خونه است گرم کن. دست رو یخ زیر آقا. بخاطر رو برفی چه کوهل بارندگی هم خوبیه. هوای سرد. تایر رو کنیم تشدید آقا. خیلی سرده. بره پرش. زیاد شد. کنیمش. این یه جای به طرف نه کوچیکه خواه نمانم نمونه جایده کوچیک منو کوچیکه خواه
نواجوش نمایه چه راست کنی؟ Fashko خالیه نازیه بخلا صبر رو میخوری بتا دم کنه لا بتورم رو تاشنه بتورم چی کنی؟ شاینش کن گل برمین شفته ایش شفته چون اوشان تو اولینی رسایو بیوی شله چند گل برمینش تا سفته او بارون چیزایی نشل نیست خالش کنم میرو دستی بکن
فعلیمو برده خواهی نه قشنگ جله بره سرش تا سفت و مخون بیا طلع فعلا بیا نه این کو خود اورتیم تاشیش کنی خیلی تو نمی‌دونی دو جلی ها رو بزنه مشت مش این فعلا بیا مش نیست دیگه خوب باشه در لبه بساد یا